سلام به همراهان عزیز و دلاگاه. امیدوارم هر کجای دنیا، هر ساعت از شبانه روز، هر جغرافیایی که هستی لبی خندون و دلی شاد داشته باشی و امروز آرامش و آسایش سهم بزرگی توی زندگی داشته باشه. میخوایم با هم بریم به سراغ یکی از عاشقانه ترین و رازآلود ترین غزلهای خواجه شمس الدین محمد حافظ شیرازی. غزلی که در ظاهر از زیبایی‌های معشوق سخن میگه، اما توی اون لایه‌های عمیق‌تر از حیرت انسان در برابر عشق، ناپایداری دنیا و ترس فراق و رازهای پنهون دل حرف میزنه. حافظ توی این غزل ما رو وارد دنیایی میکنه که توی اون عشق فقط یک احساس ساده نیست، بلکه نیرویی که میتونه انسان رو بسازه، بشکنه، به آتیش بکشه و دوباره زنده کنه. اگر تا امروز فکر میکردی حافظ فقط شاعر عشق و می و گله، قراره تا چند دقیقه دیگه ببینیم پشت این واژه ها چه حکمت بزرگی پنهون شده. پس تا پایان این غزل همراه من باش تا با هم راز این کلمات جادویی رو کشف کنیم. من سکوت میکنم تا پس افکارت، فارغ از تمام این هیاهو و شلوغی های روزمره، بتونی تمرکز کنی. خب اگر آماده ای بریم سراغ غزل 120 از لسان الغیب حافظ شیرازی که میگه: بتی دارم که گرد گلز سنبل سایبان دارد، بهار عارضش خطی به خون ارغوان دارد. غبار خط بپوشانید خورشید رخش یارب، بقای جاودانش ده که حسن جاودان دارد. چو عاشق می شدم گفتم که بردم گوهر مقصود، ندانستم که این دریا چه موج خونفشان دارد. ز چشمت جان نشاید برد که از هر سو که می بینم، کمین از گوشه ای کرده است و تیر اندر کمان دارد. چو دام طره افشاند ز گرد خاطر عشاق، به غماز صبا گوید که راز ما نهان دارد. بیفشان جرعه‌ای بر خاک و حال اهل دل بشنو، که از جمشید و کیخسرو فراوان داستان دارد. چو در رویت بخندد گل مشو در دامش ای بلبل، که بر گل اعتمادی نیست گر حسن جهان دارد. خدا را داد من بستا از او ای شحنه مجلس، که می با دیگری خورده است و با من سر گران دارد. به فتراک ار همی بندی خدا را زود صیدم کن، که آفت هاست در تأخیر و طالب را زیان دارد. ز سرو قد دلجویت مکن محروم چشمم را، بدین سرچشمه اش بنشان که خوش آب روان دارد. ز خوف هجرم ایمن کن اگر امید آن داری، که از چشم بداندیشان خدایت در امان دارد. چه عذر بخت خود گویم که آن عیار شهرآشوب، به تلخی کشت حافظ را و شکر در دهان دارد. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این 12 بیتی از حافظ شیرازی، ببینیم چی دستگیرمون میشه. توی بیت اوله میگه بتی دارم که گرد گلز سنبل سایبان دارد. داره معشوقشو تعریف میکنه، داره تشریحش میکنه. میگه یه دلبری دارم که انقدر زیباست که این گیسوانش مثل سنبل بر چهره گلگونش سایه انداخته، مثل بهار تازه و شادابه. میگه خیلی خیره کننده از چهره معشوقم و اون زیبایی طبیعت هم در برابر این دلدار من کم میاره. غبار خط بپوشانید خورشید رخش یارب، بقای جاودانش ده که حسن جاودان دارد.
حافظ داره دعا میکنه، میگه خداوندا زیبایی معشوقم رو از چشم بد حفظ کن. میگه چهرهش مثل خورشید میدرخشه، این زیبایی سزاوار جاودانگیه. حافظ فقط از زیبایی ظاهری نمیگه، داره از هر نعمتی سخن میگه که انسان دوست داره برای همیشه حفظش کنه. چو عاشق میشدم گفتم که بردم گوهر مقصود، ندانستم که این دریا چه موج خونفشان دارد. میگه وقتی عاشق شدم فکر کردم به گنج و خوشبختی رسیدم، اما نمیدونستم دریای عشق این همه سختی، این همه درد و رنج تو خودش پنهون کرده. حافظ اینجا تو همین بیت داره یک حقیقت بزرگ رو بیان میکنه. میگه عشق در آغاز شیرینه، اما راه عاشقی پر از امتحان و زخمه. ز چشمت جان نشاید برد که از هر سو که میبینم، کمین از گوشه ای کرده است و تیر اندر کمان دارد. نمیشه از نگاهت جون سالم به در برد. چشمانت مثل شکارچیه که از هر گوشه‌ای کمین کرده و تیر آماده است که از چله کمون بپره. نگاه معشوق در شعر حافظ همیشه نماد قدرت، فریبندگی و تأثیر عمیق عشق در جریان زندگی. چو دام طره افشاند ز گرد خاطر عشاق، به غماز صبا گوید که راز ما نهان دارد. وقتی زلف معشوق دل عاشق رو گرفتار میکنه، نسیم صبا راز عشق رو در جهان پخش میکنه. یعنی عشق چیزی نیست که بشه اونو پنهون کرد، بالاخره از نگاه، رفتار یا حال انسان آشکار میشه. تو بیت ششمه که میگه بیفشان جرعه‌ای بر خاک و حال اهل دل بشنو، که از جمشید و کیخسرو فراوان داستان دارد. حافظ میگه جرعه‌ای می بر خاک بریز و به داستان اهل دل گوش کن. این خاک خاطرات پادشاهان بزرگی مثل جمشید و کیخسرو رو در خود داره. پیام این بیت ناپایداری دنیاست. تمام قدرت ها، ثروت ها، شکوه ها میگذره و فقط عشق و حقیقتی که باقی میمونه. بعضی موقع میبینی یه فکری، یک معامله، یک قصد انجام یک کاری رو داری و تمام مدت میبینی که ذهنت درگیره، میری تو رنجش ها، میری تو ترس ها، میری تو هزار تا ناملایمات. نه تنها به خودت تلخ میکنی همه چی و هم به اطرافیانت میبینی چقدر سخت میگیری سر یه موضوع کوچیک. بیفشان جرعه‌ای بر خاک و حال اهل دل بشنو، که از جمشید و کیخسرو فراوان داستان دارد. خیلی از مواقع طمع من تو اون نقصی که میاد خیلی کار میکنه، طمع، نقص مقایسه کردن باعث میشه که تو داشته ها رو نبینی و فقط در تمنای به دست آوردن باشی. میگه همه اینها رفتنیه. چیزی که همینجا لازم میدونم بگم اینه که خیلی دل نبند به این داستان و این ماجراهای زندگی، یکم عمیق‌تر نگاه کنیم. چو در رویت بخندد گل مشو در دامش ای بلبل، که برگ گل اعتمادی نیست گر حسن جهان دارد. به بلبل رو میکنیم، یه فریب زیبایی گل رو نخوری ها، چون گل وفادار نیست حتی اگر زیباترین موجود دنیا باشه. حافظ داره به من و تو هشدار میده که زیبایی ظاهری همیشه موندگار و قابل اعتماد نیست. خدا را داد من بستان از او ای شحنه مجلس، که می با دیگری خورده است و با من سر گران دارد. حافظ از بیوفایی معشوق شکایت میکنه، میگه با دیگران خوش رفتاره اما با من سردی و بی‌اعتنایی میکنه. این درد مشترک خیلی از عشاق دنیاست، درد نادیده گرفته شدن،
بی تفاوت بودن و بی مهری دلدار. به فتراک ارهمی بندی خدا را زود صیدم کن، که آفت هاست در تأخیر و طالب را زیان دارد. اگر قرار من اسیر عشق بشم زودتر این کارو بکن، چون تأخیر در وصال عاشق و نابود میکنه. حافظ میگه بلا تکلیفی از خود درد سخت‌تره. چشم از دیدن قامت و زیبایی یار محروم شده و به یارش رو میکنه، میگه دیدن تو مثل رسیدن به چشمه زلال و زندگی بخشه. معشوق در اینجا نماد امید، آرامش، حیات روحیه. و تو بیت 11 که میگه ز خوف هجرم ایمن کن اگر امید آن داری، که از چشم بداندیشان خدایت در امان دارد. اگر میخوای از چشم بد در امان بمونی، منو از ترس جدایی نجات بده. حافظ میگه دعای عاشق دل شکسته قدرت عجیبی داره. بارها واسه هممون پیش اومده، تو یک مشکلی گیر میکنیم، تو یک بزنگاهی دچار ناامیدی میشیم و تو فکرمون، افکارمون فقط اون لحظه خدا رو داری که بهش پناه ببری. میگه اون دعایی که اون لحظه انجام میدی، اون دعا میگیره. زمانی که تنها شخصی که تنها کسی که تنها قدرتی که تنها نیرویی که کار از دستش برمیاد، اون موقعی که تو از سر استیصال، از سر تو اگر تیغت میبرید که خودت انجام میدادی. من اگر امروز توانایی کاری داشته باشم که دیگه اصلا یاد خدا رو نمیکنم. یه جاهایی میبینم دیگه دستم از زمین و زمان کوتاه، من دیگه قدرتی ندارم. اون موقع است که میام دست به دامن خدا میشم. میگه اون موقع میگیره. ولی چقدر خوبه که توی بقیه امور زندگی، اون جاهایی هم که خودت میتونی کار رو پیش ببری، یاد خدا باشی. خدای لحظه های سخت فقط نباشه. چه عذر بخت خود گویم که آن عیار شهرآشوب به تلخی کشت حافظ را و شکر در دهان دارد. حافظ میگه از بخت بد خودم دیگه چی بگم؟ اون معشوق، اون دلبر فتنگر منو با تلخی و بیرحمی نابود کرد، در حالی که لب شیرین و سخنش دلنشین بود. اینجا تضاد زیبایی و بیرحمی معشوق و حافظ میاد تو ذهن من و تو ترسیم میکنه. قبل از اینکه فال این غزل رو بخوام بگم، پیام کلیشو برای زندگی امروز خودم و خودت بگم که این غزل فقط درباره یک معشوق زمینی نبود. حافظ داره درباره حقیقت زندگی صحبت میکنه. میگه هر چیزی که زیباست ممکنه رنج هم به همراه داشته باشه. عشق، آرزو، موفقیت، وابستگی و حتی رویاهای انسان همگی در کنار شیرینی که داره درد و ترس رو هم داره. راز پنهون این غزل اینه که انسان باید بدونه دنیا جای موندن نیست. زیبایی ها میان و میرن، آدم ها تغییر میکنن، روزگار ثابت نمیمونه، اما چیزی که ارزش داره صداقت دل و عمق احساس انسان بودنه. حافظ به ما یاد میده فریب ظاهر دنیا رو نخوریم و از عشق نترسیم. سختی در راه بخشی از خود رشد و کماله و قدر لحظه های زیبای زندگی رو بدونیم، چون هیچ چیز همیشگی نیست. این غزل برای امروز من و تو پیام عمیقی داره که میگه در جهانی که همه چیز زود گذره، تنها دل آگاه و عشق حقیقی میتونه انسانو نجات بده. و اما برای تویی که نیتی در سر داشتی و برای شنیدن فال حافظ خودت اینجایی، حافظ نشونه میده که این روزها دل تو درگیر احساسی عمیق، فکری پنهون یا آرزوی بزرگ. شاید مدتی بین امید و تردید موندی و نمیدونی راهی که میری سرانجام به وصال میرسه یا نه. اما این غزل میگه هر انسانی که دل به عشق، هدف یا رویایی داره باید آماده سختی‌های مسیرش هم باشه.
تو فالت نشونه ای از دلتنگی دیده میشه. دلت چیزی رو میخواد که هنوز کامل بهش نرسیدی. شاید کسیه، شاید آرزوی، یا آرامش، یا یه تغییر بزرگ تو زندگی که مدام بهش فکر میکنی. حافظ میگه شتاب نکن و ناامید هم نشو. بعضی از نعمتها دیر توی زندگی من تو میان، اما وقتی برسن ارزش تموم اون انتظارها رو داره. این غزل، این فال یک هشدارم داره که به ظاهر آدم‌ها و وعده‌های شیرین زود اعتماد نکن. در اطرافت هستن کسایی که شاید لبخند به لب داشته باشن اما نیت واقعیشون رو پنهون کرده باشن. دل تو باید آگاه تر از قبل کنی. ولی خب خبر خوب اینجاست که ستاره بختت هنوز خاموش نشده. دعا و نیت پاک تو بدون پاسخ نمیمونه. اگر صبر داشته باشی و دلت رو از کینه و ناامیدی دور نگهداری، روزنه‌ای روشن در زندگیت باز میشه. حافظ میگه اون چه امروز تو رو آزار میده روزی تبدیل به تجربه میشه که تو رو قوی‌تر و عمیق‌تر کنه. پس رفیق خوبم، از شکستت نترس، از عشق فرار نکن و به خاطر تلخی چند روز زیبایی آینده رو فراموش نکن. روزی میرسه که به پشت سرت نگاه میکنی و میفهمی که تمام این اتفاقها تو رو به مسیر واقعی زندگیت رسونده. این بود یکی دیگه از اون غزل‌های جاودانه حافظ. ممنونم که حوصله کردی و تا اینجا با من همراه بودی. جالبه وقتی که با حافظ همراه میشیم مال صحبت قرنها پیشه، ولی حرفایی رو میزنه که با دل امروز من و تو همخونی داره. اگر از شنیدن این تفسیر لذت بردی، اگر پیامی داشت که گوشه ذهنت قلاب شد که شاید یه روزی تو یک بزنگاه بتونی ازش استفاده کنی، ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنی، چنل رو سابسکرایب کنی و اونو با دوستانت به اشتراک بذاری. یادت باشه بعضی شعرها فقط خونده نمیشه، بلکه در زمان مناسب انسان رو میتونه نجات بده. تا ویدیو بعدی و غزلی دیگه از خواجه شیراز، خداوند نگهدار دلهای روشن شما. پوینده باشی و پایدار.